مطمئنم تا حالا گل کلم با این دستور جدید و خوشمزه رو امتحان نکردی. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. یه گل کلم کوچیک رو آبپز و پوره کنید. یه عدد تخم مرغ، نصف پیمان آرد، یه دونه پیاز رنده و آبگیری شده، کمی خورده نان باگت، نمک، فلفل سیاه و قرمز، زیره سیاه، نعنا خشک، نصف دسته جعفری خرد شده، 2 قاشق غذاخوری پودر سوخاری. همه مواد رو با هم مخلوط کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. داخل روغن داغ 2 طرفش رو سرخ کنید. دوستان، ما سعی کردیم تا جایی که میتونیم ویدیوها رو براتون به صورت خلاصه و در عین حال جامع و مفید آماده کنیم تا بتونید به جای گذاشتن نیم ساعت وقت با ارزشتون برای یه ویدیوی طولانی 10 تا غذا و شیرینی و دسر و کلی چیزای جدید رو بتونید یاد بگیرید. حتما درست کنید که فوق‌العاده است. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.